زودو. اگه بخواد اینجوری ادامه پیدا کنه من ماشین رو اینجا میذارم میرم زنگ میزنم جلسات رو چیزی به دکترش کنه ببریمش. اینجوری خیلی راحت تره. اوه میبینی؟ ریدم تو این شانس زندگی. اگه فکر کردید که ما قرار گیواب کنید کاملا اشتباه فکر کردید، چون که ما هیچ وقت تو زندگیمون گیواب نمی‌کنیم. الان دوباره برگشتی با عسل دقیقاً کنار اون پرایده ولی با تجهیزات. این سری تجهیزات داریم. عسل هم بچه‌ها الان بارون داره میاد داخل ماشینه. خوبی عزیزم؟ خیلی. آماده؟ آماده. اوکی. بچه‌ها ما یه تصمیم دینام جدیدم خریدیم. این از تصمیم دینام ما. اینم از قدیمی که پاره شده. و این تصمیم دینام برند کانتیننتاله ولی متاسفانه اینا مغازه‌ها نداشتن. ما کلی گشتیم توی اینترنت خریدیم واسه همین یه ذره طول کشید که برسه به دستمون. و علاوه بر اون این سری بچه‌ها دم امید گرم. من از امید از این استارترای باتری ماشین قرض گرفتم که مال نمایشگاهش بوده. بچه‌ها امید امروز ما رو رسوند. امید دست در نکن. چطوری قربونت؟ مرسی. داشتم بمونم کمکت کنم ولی داره بارون میاد. من اوکیش میکنم کاری نداره. ببین اگه بخوای ببریمت با خودمون سوئیس اصلا پرایدو بذار اینجا بمونه ما بریم با هم. نه اگه بخوای ببین تو با پراید برو من با بی ام و خودت هم درستش. نه جدی بدون تعارف. من تعارف نمی‌کنم. پرایدو مجانی بهت میدم. نه من دوست دارم تا این بی ام بمونه ولی بیا مهمانمون باش بریم سوئیس. نه خیلی ممنون. پرایدو هم آتیشش بزن ببریم. احساس میکنم الان به دو تا هاپوهاتون نگاه کنید بچه‌ها. کمربندش نم. آره قرار بیشتر خوش بگذره تا به ما. آقا برید خوش بگذره بارون اومد. ما بریم پرایدمون رو تعمیرش کنیم. بچه‌ها دم امید گرم ما رو دوباره رسون تا اینجا. اون روزم خدایش امید منو نجات داد. من این 2 دقیقه بشینم تو ماشین بارون من بیاد. چه بارونی اومد. بچه‌ها امیدم هتل گرفته بود سمت سوئیس. مقصد امیدم سوئیس بود. می‌خواست بره مسافرت. دیگه سر راهش ما رسون دیگه. کلی ابزارم اینجا داریم. همین الان یه ذره بارون بند اومد. بعد بریم و پرایدمون رو اوکیش کنیم. به نظرت اوکی میشه؟ فکر می‌کنم ولی این بارونی که داره میاد فعلا بارون که مزاحم نمیشه. چند درصد حدس میزنی که من بتونم این ماشین رو تعمیر کنم؟ 99%. من خودم میگم 70%. اصلا از من خوشبین‌تره. یه نکته جالب آقا این تصمیمی که ما خریدیم آلمانیه. نگاه کنید کانتیننتال آنتریب زیستیم جی ام بی ها. بعد نوشته تو هانوفر جرمنی تولید شده آلمان. ولی این پایین فارسی هم نوشته تصمیم‌های 7 شکل. به فارسی هم نوشته دمشون گرم. بعد یه زبان دیگه هم نوشته کیل رم. خوبه به جا ال ر. ولی الان اگه ایران بودیم خداییش بچه‌ها یه لوازم یدکی می‌زدیم کنار مثلا شهر بغلی لوازم یدکی. آقا یه تصمیم بده برای پرایدمون. چی میگم همه چیز بهمون میدادن. بارونم بند اومد. ما صندوق جلو رو آقا بریم سراغ تعمیر تصمیم دیناممون. اینو بهتون توضیح بدم که بچه‌ها معمولا پرایدایی که تو ایران هستن بعدش این کارو که انجام دادیم دوباره پیچو سفت می‌کنیم و دیگه تمومه. و یه نکته دیگه من حتی جک ماشینم همراه خودم آورده بودم اضافه ولی همین الان دیدم که این پراید جک داره. یعنی نیازی نبود من حتی جک هم بخوام همراهم بیارم. خب از ما الان تموم میشه دیگه کاری نداره. اوکی ایزیه. ببین 10 دقیقه دیگه تمومه. معمولا مردم میان از یه میله یا لوله به عنوان اهرم استفاده میکنن. من از یه باکس استفاده کردم و این باکس از این جعبه در آوردیم. بذاریم این پشت. اینم که پلاستیکه ولی ببینم میتونم دینامو یه ذره بیارمش به سمت جلو. آره اومد. حالا بریم ما تصمیممون رو بندازیم جا. کلاً بچا یه دستی من دارم کار میکنم و اینکه الان مطمئنم که کلاً هم کثیف میشم اینجا. اوکی دینام یه ذره دیگه بعد بیاد جلو. ضربه زدن اصلا کار خوبی نیست. اوکی فایده نداره. یه آهن بزرگ یه تیکه چوب بزرگ میخوام که به عنوان اهرم بتونم استفاده کنم ولی اینجا هیچی نیست. بعد بگردم ببینم اون پشت مشتا چوبی چیزی پیدا میشه یا نه. آقا اینم از دست کسیه که تصمیم گرفته که از آلمان با پراید بره سوئیس. عاقبتش اینه. به خدا الان اگه تو تسلای خودم بودم راحت سوار میشدم میزدم آتوپایلوت چند ساعت بعدش میرسیدیم سوئیس بدون هیچ دردسری. ولی فدا سرتون این کارو فقط داریم برای شما انجام میدیم که بتونیم یه کانتنت جالب درست کنیم و شما هم یه زحمتی بکشید یه حالی به من بدید و کانال منو همین الان سابسکرایب کنید. اوکی اون پشت پر از چوبه. یکی از اونها رو میتونیم بیاریم. تعمیر پراید تبدیل شد به جنگل نوردی خودش. یه چوب اینجاست. چوب مال یه درختیه که خیلی وقت افتاده. جدا شو. واه یس آقا این بد نیست. میتونم سعی کنم اینو به عنوان اهرم استفاده کنم. بهتر از اون این چوبه است. اون هنوز یه ذره تره ولی خب الان دوست دارم از درخت بکنمش. میترسم کارماش بزنه تو سرم همین پرایدمون هم تعمیر نشه. بچا اینم از چوب ما. نگاه کنید به عنوان اهرم که استفاده کنیم چه راحت دینام اومد نزدیک شد. یه زور کوچیک که زدم دینام اومد چسبید به این ور. اوکی بچا اول از همه ما تصمیم دینامو زدیم جا بعد پایین و الان فقط این بالا مونده. یس رفت جا. ایول آقا رفت جا. الان بعد دینامو بیاریم به سمت عقب. هولوش 1 سانت بعد بتونیم
بتونه تصمیم ما بازی کنه. بعدش دیگه رفته جا و کامل تمام. اوکی، لحظه سحرآمیز فرا رسید. thank you so much. بچا این خانواده از فنلاند اومد بهم دستمال داد. یه ذره دستامو تمیز کنم. دستش درد نکنه. شاید آدمای مهربونی بودن. میگم می‌خوایم بریم سمت شمال فرانسه و ایتالیا برای مسافرت. خب آقا ما بیایم باتری ماشین رو وصل کنیم. البته فکر کنم اول اصلا باید منفی رو وصل می‌کردم. تعمیرکارایی که قراره فوش بدن به من لطفاً دقت کنن که این دستگاه هنوز خاموشه، روشن نیست. همه چیز آماده است. تنها کاری که من باید بکنم دستگاهمون رو روشن کنم و بعدش بعد استارت بزنیم. خدا کنه که ماشین راه بیفته. همه چیز فکر کنم انجام شده. این مشکل دیگه ای نداره. عزیزم اگه روشن نشد چیکار کنیم؟ خیلی ناراحت میشین؟ خیلی. مجبوری دوباره برگردیم. ولی ماشینم تسلا بچه‌ها تقریبا تو نمایشگاه امید 1 ساعت پایین‌تر از اینجاست. اگه این سری روشن نشد دیگه برنمیگردیم بریم. میرم با تسلا دیگه بریم برای مسافرتمون. ولی میریم رو تست کنیم. مطمئنم که روشن میشه. یا خدا دنده آزاده. سوئیچ بزنیم جا و yes روشن شد. آلارم باتری هم اینجا نشون نمیده. آلارم باتری رو که نشون نمیده به این معنیه که دینام داره میچرخه و همه چیز باید اوکی باشه. بذار یه چک بکنم. همه چیز اوکی. دینام داره میچرخه، رادیاتور کار میکنه. تموم شده عزیزم. بزن خدش. مرسی. از پسش بر اومدیم. حال کردی؟ از پسش بر اومدیم. که 99% درست میکنی. من خودم رو 90% بودم چون این پرایده معلومه چیکار میکنه. 30 سال قدیمیه. ولی مرسی که به باور داشتی. بیا. بچه‌ها خدایش هم اصل خیلی اذیت شد تو این مسافرت ولی بالاخره تونستیم تعمیرش کنیم. یس. اوه بچه‌ها ماشین چه دودی میکنه. این دوده از کجا میاد؟ بذاریم یه ذره موتور گرم بشه ببینیم دوده میره. خدا رو شکر ماشین راه افتاد. این دود ماشین هم یه ذره کمتر شد. ترسیدم گفتم نکنه ماشین واشر زده باشه. ولی خدا رو شکر چه اتفاقی نیفتاده. بچه‌ها اینم از تصمیم قدیمی ماشین. شاید باورتون نشه ولی من تصمیم تایمم برای ماشین خریدم. نگاه کنید اینم تصمیم تایم پرایده. گفتم حالا اگه توی سوئیس جایی تصمیم تایمم زد حالا بتونیم ببریمش تا یه تعمیرگاهی رو اگه بشه تصمیم تایم رو عوض کنیم. این مشکلی نیست. بریم برای ادامه مسیر. جون بچا کولر طبیعی حالش رو ماشین ما کولر هم نداره. اینجا زده سرد ولی این باد معمولی میاد اصلا کولر نداره. آره من اینو روشن کردم که زد تصمیم زده. آره کمربند فدا سر این با کمربندم امن نیست. حالا ببند. آره با کمربندم امکان خطر پلیس مرگ اینا که برای پلیس میبندیم. ما دوربینامون رو عوض کنیم بعد دیگه شما ما رو از این دوربین میبینید. بله اصلا کمربندم زده آماده حرکت ها. یعنی فقط داره پیش خودش میگه که خدایا منو سریع ببر بیرون از اینجا. آقا ما شارژر مارجرا با چی میگن آداپتور گوشی همه اینا رو گذاشتیم توی داشبورد. این ماشین که ارزشی نداره کسی که نمیاد این ماشین رو بدزده ولی گفتم نیاد کسی مثلا این آداپتورینا رو بدزده. و به اینم از پایه گوشیمون همه چیز تکمیله. بریم برای ادامه مسیرمون. خدا رو شکر با یه ماشینی سالم. ما یادم میاد همین خیابونی که پشت سرم دارید میبینید هفته پیش اینا بود که داشتیم ماشین رو هول میدادیم. سرعت نمیخوام برم با این ماشین. میخوام حد اکثر 100 تا برم باش توی کامیونی یه چیزی بگیرم فقط برم. تو اتوبان‌های آلمان اینجوری که اگه زیر 120 تا بری هی نور بالا برات میزنن. دهنت سرویس میشه. الان واقعا احساس امنیت نمیکنم توی این ماشین. احساس میکنم هر لحظه قراره یه اتفاقی بیفته. چقدر ناآرومه. خدای شاید ماشین ناآرومه. نمیدونم معلومه یا نه ولی کلا ماشین داره میلرزه. سرعت ما الان تازه رسیده به 100 تا. حتی گوشیم هم داره کلی میلرزه ولی خب فکر کنم این دوربین لرزشگیر داره معلوم نشه این لرزشه. لیتس گو بریم برای مقصدمون. جان پورشه. داشتیم به مسیر خودمون ادامه میدادیم که دوباره موتور ماشین داغ کرد و مجبور شدیم بغل اتوبان بزنیم کنار. من اصلا نتونستم فیلم بگیرم. داشتم با یه استکار صحبت میکردم آقا مهدی دستش درد نکنه. بچا ماشین ما فیوز فنش جا نبوده. فن کارم موتور داغ شده. یعنی موتور سرد نمیشده. ولی خیلی جای بعدی وایسادیم. یا کنید بغل اتوبانیم. الان یه کامیون حواسش نباشه تو این لاین بخواد بیاد میزنه به ماشین. ما الان بغل اتوبان معمولا کسی اینجا اجازه رانندگی نداره. بعضی اصلا گاون حواسشون نیست. ببین پشت سرتو نگاه کن پشت ماشین باش. تو اینجور مواقع هیچ وقت جلوی ماشین وای نسا. جایی که بغل اتوبان نگه داشتیم خیلی خطرناکه و اگه یه راننده کامیون ما رو نبینه میتونه لهمون کنه. من الان جلو ماشین میرم واقعا ریسکه. من یکی از بچه‌ام همین تازگی‌ها همینجوری خدا بیامرزتش جونش از دست داده بود. آقا یه فیوز این پشت هست دقیقاً همین فیوزه جا نبوده و فن ما کار نمی‌کرده. الان ولی فن داره کار میکنه خدا رو شکر. ماشینم روشن گذاشتم که یه ذره موتورش سرد بشه. اینم از مسافرت رفتن ما با پراید. هیچ وقتی ماشین رو سوار نشید. دهن سرویسیه. 100 کیلومتر الان باش اومدم 2 بار نگه داشتم بغل اتوبان. What is love baby don't hurt me baby don't hurt me. تسلا ماشین من تا الان تو آلمان بغل اتوبان اینجوری گیر راه افتاده بودم. اینم بار اولمه. ازم یه ایده خیلی خوب دارم. می‌خوای 206 هم بخریم با 206 بریم پاریس؟ آره حتما. بچه‌ها مسافرت بعدی با 206 از آلمان تا پاریس. یه بزن خودش میاد یا نمیام. فکر کنم ماشینمون کم کم دیگه سرد شد. حواست باشه کامیون نیاد منو لی کنه. این کامیونا اینا 110 20 تا میرن. این الان اگه بزنه بهمون این پراید این قد میشه.
یک بند انگشت تو آمپر به به یه ذره اومده به سمت پایین. عالیه. فکر کنم الان بتونیم رانندگی کنیم تا محل بعدی. ببین بعد با 80 تا بریم سریع بعد بریم. کامیونا خیلی بد اینجا رانندگی میکنن. این مش گاون آلمانی نیستن بیشتر کامیونا اصلا رعایت نمیکنن. 80 تا برینا یا میان مثلا 2 متری ترمز میزنن. یعنی یه جوری ترمز میزنن که مثلا 2 متری وای میسن. ولی چیزی نمیشه. من نباید زیاد گاز بدم. ماکسیمم باید 80 تا بریم. ولی بعد رانندگی کنیم با ماشین. یه ذره باد بخوره به ماشین اوکی شه. مثلا یه گوسفند الان میبینی که من دارم آروم میرم. دست ما بریم چپ. نمیذارن اینا بریم چپ. آقا اتوبان اشتباه رفتیم نذاشتن اینا بزنیم چپ. یارو اینقدر تنگ رانندگی کرد که اگه میرفتم چپ میزد به اصلا ملاحظه نمیکنم که مثلا الان ماشین قدیمیه یارو گناه داره ماشین مشکل داره. دادا سرت آمپر ماشین داره میاد پایین خدا رو شکر چون که فنش هم داره کار میکنه. ولی یه جای پمپ بنزین جای بعد وایس. نه آمپر دوباره داره میره بالا. به نظرم بهترین راه اینه که برگردیم. شاید واقعا بهترین راه این باشه. آره آمپر داره میاد بالا. آمپر دوباره داره میاد بالا. این بده. ای بابا فن که کار میکنه. مشکل ماشین چیه؟ یه صدای خیلی بدی هم داره میده. آره صدای خیلی بد داره میده ماشین. مجبورم اینجا نگه دارم. بزنم جلوتر میشه رفت. پمپ بنزین اینجا نیست. نه یه پمپ بنزین عوضی هم اینجا نیست. خیلی صدای بدی میده ماشین. آره بچه وای ماشین خیلی صدای بدی داره میده. یعنی من هر لحظه دارم قشنگ میترسم. من خودم بدترم. شوشو برده قشنگ. کاری نمیتونم کنم. چیکار کنم؟ میتونم از اتوبان بیام بیرون جلوتر. ماشین باید بکشه. ماشین اومده رو اچ الانه که دوباره جوش بیاره. چیه یا خدایا چرا این بلا رو داری سر من در میاری؟ بذار بزنم کنار. اصلا اینجوری نمیشه. خدا رو شکر بچا جلوتر هم ترافیکه. ماشینا همه دارن آروم میرن ولی من ببین اصلا فن ماشین کار میکنه. بتونم آپ نداره. آره فن داره کار میکنه. وسط اتوبان وایسادیم و دوباره دست به دامن اوسمیدی شدیم که جواب نداد و در دسترس نبود. خداییش این از وضعیت موتوره. میشنوید؟ نمیدونم ماشین واشر زده چی شده که اینجوری شده. من یه ذره خاموشش میکنم به امید اینکه بهتر شه. خب خدا رو شکر موتور یه ذره شد ولی الان دوباره با سرعت نور داره داغ میشه. ولی ما 3 کیلومتر دیگه بعد بریم از این اتوبان لعنتی بیام بیرون بریم تو خیابونای بین شهری. دیگه من فکر کنم بیشتر از این اگه بخوام سعی کنم با این ماشین بریم سوئیس دیگه یه جوری دیوانگیه. چون الان دارم مثلا با جون خودم اصلا بازی میکنم. واسه همین فکر نکنم دیگه من این کارو انجام بدم. برمیگردیم میذاریمش نمایشگاه تعمیرش میکنیم یه وقت دیگه میریم. اوکی من دیگه نمیام. تعمیرش هم بکنم من نمیام واقعا. اذیت شدی؟ اذیت میشه آدم چون وای نمیشه رفت. این همش یه جاش خراب میشه یه جاشو درست می‌کنی یه جا دیگه است. خداییش استرس میده. آره خداییش خیلی ماشینه آشغالیه. بیا همین الان هم داره آمپر میچسبونه. بیا جلومون هم یه ماشین دیگه خرابه. پشت سرمون هم کامیونه. وای خدا من فکر جون اصلا من سری بعد اصلا تو رو نمیارم. بعد اینجا هم 2 تا کامیون خراب شدن. اینا هم سمت راستن. خیلی صدای بدی میده. اصلا مطمئن نیستم این ماشین ما رو برسونه حتی تا نمایشگاه امید. ما بعد 1 ساعت و 53 دقیقه رانندگی کنیم. یعنی هولوش 86 کیلومتر ما بعد رانندگی کنیم. من دوباره اومدم سمت راست اتوبان. وای ماشین آمپر چسبوند. خدا شاید این ماشین اذیت میکنه. چرا اینجوری آخه؟ من رو کلاچم گاز نمیدم سرپایینیه. الان باد میخوره بعد اوکی باشه. احساس میکنم آب تو رادیاتورش در حالی که من اصلا کلا پر کردم. ولی ماشین واشر زده. ماشین 100% واشر زده. بعد واشر سرسیلندش عوض شد. چون موتور خیلی داغ بوده ماشین واشر زده. فکر کنم به اونجای قبلی هم نرسیدیم. نه یا رسیدیم جایی که قبلا ماشین گذاشته بودیم. نه الان داریم میریم به سمت سوئیس. ما دورتر شدیم. الان بعد دور بزنیم برگردیم ولی از تو اتوبان برنگردیم بهتره. نمیتونم تو اتوبان دور بزنم عشقم. اتوبانه ما باید بریم. نه راست میتونم برم نه چپ. الان ما باید بریم دور بزنیم برگردیم به سمت تعمیرگاه که 86 کیلومتر 85 کیلومتر تو راهیم. این 86 کیلومتر به خاطر مشکلاتی که ماشین ما داره خیلی سخت‌تر از چیزی که به نظر میرسه. آی دلتنگ ماشینم شدم. یعنی الان اگه امید بیاد مسخره کنه بگه تسلاس کی سوار میشه جارو برقیه پارش جرش میدم. وای خدا رو شکر رسیدیم به خروجی اتوبان که از اینجا به بعد دیگه میتونیم با سرعت 50 تا 40 تا بریم. ولی ماشین آمپر چسبونده بعد از خط قرمز هم رد شده که بعد نگه داریم دوباره یه ذره ماشین سرد بشه. ولی پارکینگ هم اینجا نیست. هیچی اینجا نیست. بعد بریم ای بابا بعد وقتی اوکی سمت راست پیاده رو. ولی این ماشین چیزی برای از دست دادن نداره دیگه. این واشرشو زد اذیت شد دیگه هیچی برای از دست دادن نداره. اینجا دیگه بعد وایسن بچا. دود داره میزنه بیرون. دیگه بعد وایسن. دیگه اصلا نباید با این رانندگی کنم. میتونم برم سمت چپ. آره سمت چپ اینجا قسمت مسکونیه. اینجا میشه وایساد. اینجا اوکی. اوکی خاموش کنیم. واه دودو
من نمیدونم تو ایران با این لگن چجوری میرم مسافرت. البته خب لگنی که تو ایران هست، این پرادی که تو ایران هست از این خیلی بهتره. بعد یه ذره وایسیم تو ماشین خنک بشه. بچه‌ها مخزن آبش هم پره، میبینید فن کار میکنه ولی ماشین واشر زده، مطمئنم واشر زده. آقا ماشین یه ذره خنک شد، ماشینم متاسفانه به زور استارت میخوره ولی یه پمپ بنزینی هست تقریبا 4-5 کیلومتر پایین‌تره. ما تمام تلاشمون رو بکنیم که برسیم به یه پمپ بنزین. ما نزدیک به 15 دقیقه اینجا نگه داشتیم ولی بازم به محضی که روشنش کردم ماشین تقریبا داره آمپر میزنه، یعنی اصلا موتورش خرابه. با این وضعیتی که این ماشین الان داره عمرن که ما بتونیم تا سوئیس برسیم. ما حتی اینو تو نمایشگاه امیدم نمیدیم زور، شاید اصلا بعد با 2 تا آیت الکرسی و کرسی جواب نمیده. چی بگم؟ من گفتم الان میریم تسمه رو عوض میکنیم. بچا به خدا نکن کل وسیله‌مون هم این پشته، میبینی؟ الان گفتم میریم تسمه رو عوض میکنیم، ماشین اوکی میشه، بعدش دیگه میریم برای ادامه مسیرمون دیگه. من چه میدونم که قرین ماشین فنش کار نکنه، قراری که داغ بکنه. به خدا توقع اینا رو نداشتم. فدا سرتون اتفاقی که میفته دیگه. که خدا رو شکر من اولش 1 کیلومتر اینا اومدم هنوز جوش نیورده، آمپرش کامل نچسبیده. توی نقشه زده 1 ساعت و 45 دقیقه دیگه میرسیم. این اگه 1 ساعت و 45 دقیقه برسیم به خدا من راضیم. هیچی نمیخوام. بعد برسیم اونجا ماشین خودم تو نمایشگاه امید هست. ببین سوار تسلا میشیم راحت، شب هم میریم هتل استراحت میکنیم راحت. جان بچا سرپاینی قسمت مورد علاقه من اینجوری که من گاز نمیدم ماشین یه ذره سرد شه. در جایی که واقعا دارم خوشحال میشم تا همین سرپاینی هست. 1 و 55 دقیقه اون فکر کنم شد 1 و 43 دقیقه. 80 کیلومتر دیگه مونده. 85 کیلومتر شد 80 دقیقه. یعنی 5 کیلومتر اومدیم با یه بار توقف. فکر کنم نصف شب برسیم. ولی اگه بخواد اینجوری ادامه پیدا کنه من ماشین رو اینجا میذارم میرم زنگ میزنم جرس داخلی چیزی به بکسلش کنم ببریمش، اینجوری خیلی راحت تره. به خدا رنگ یه پیکان بود واقعا مثل شیر میومد. هر این سوسول بازی‌ها نیست. به خدا پرایدینه. چی داره این ماشین؟ نه امنیت داره نه چیزی داره، هیچ. بیا پتر درش 2 سانته. آرنج تو رو در نمیتونی بذاری از بس باریک و نازکه. آدم ترس از جونش داره. به خدا اینا خودرو سایپا آقا یه پمپ بنزین همین بغله. منم اینجا وایسادم. بچه‌ها می‌بینید موتور چقدر ناآرومه، این واشر زده. نگاه کنید. یه ذره بچه‌ها ماشین رو خاموش کنیم. خیش. بعد بریم پمپ بنزین یه کافه بخوریم. به خدا من از وقتی که اومدم سمت ماشین هی داریم کار می‌کنیم، هی داریم این کارو می‌کنیم، اون کارو می‌کنیم. اینو عوض کن، اونو عوض کن. درگیر این ماشین تا الان. بریم الان یه کافه بزنیم، نه؟ دستشویی چیزی بریم. آب رادیاتور بخرم. به نظرم خیلی بهتر از آب معمولیه. آب رادیاتور مخصوصی هم دیرتر داغ می‌کنه. جان موستانگو چقدر خفنه. خوش با این میرفتید. خیلی خوشگله بچه‌ها. امیدوارم که چرخش برای صاحبش بچرخه. وسیله گریل هم داره ولی آب رادیاتور نداره. چه آب رادیاتور اینجا نداره. آقا ما یه دونه قهوه گرفتیم، یه همون کاپوچینو، 2 تا ساندویچ، علاوه یه دونه آب سرد. همه اینا با هم شد هولوش 18 یورو. با همین 4 تا چوسه ما 18 یورو پول دادیم. بریم سراغ ماشین ببینیم که سرد شده یا نه. فکر کنم این سری رو واقعا بعد یه نیم ساعت وایسم که ماشین خیلی سرد بشه و بعدش درب رادیاتورش رو باز کنم ببینم که آب به اندازه کافی داخلش هست یا نه. چون میترسم نمیدونم نشتی چیزی پیدا کرده. چک کنیم بهتره. البته فکر نکنم این باشه، فکر کنم همون واشر زده، 100% واشر زده، ولی خب این کارم بکنیم بهتره دیگه. گفتم کار از محکم کاری اب نمیکنه و از اون طرف هم یه ذره آب خنک توش بریزم یکم دیرتر جوش بیاد. شبیه تاقچه خونه میمونه، قبول داری؟ همه چیز میشه روش گذاشت. آقا هولوش 10 دقیقه گذشت. بچه‌ها من الان میخوام یک ذره در اینو باز کنم. در رادیاتور ماشین میخوام باز کنم، خیلی باید حواست باشه چون که آب یهو میپاشه بیرون. اوکی یه ذره باز کردم. مثل سگ میترسم از این، واقعا میترسم، چون که تو ایران یه جا بود که منم بچه بودم با داداشم مامانم اینا داشتیم رفتیم مسافرت، یکی پراید داشت موتور ماشین جوش آورده بود، بعد این اومد آب رادیاتور رو چک کنه، بعد تا درو باز کرد آب پاشید بالا، کل سر و صورتش سوخت. واسه همین خاطره بد دارم، خیلی میترسم. الان بازه اوکی. واه مثل اینکه آب داخلش کمه. باشه من اینو پر کرده بودم، اصلا مسافتی هم باش نرفتیم. اگه خالی یعنی از پایین سوراخه. خیلی عجیبه. بذار الان آب سرد توش بریزم ببینم تا کجا پر میشه. نه مثل اینکه خالی بوده. خالیه. بریم رادیاتور ماشین رو پر کنیم. زیر ماشین خیس نیست نه زیر ماشین اوکی. البته من چقدر اسکلم، چرا اومدم بطری آب معدنی رو ریختم تو ماشین. از اینا هم هست که آبم داره، میتونیم از این استفاده کنیم. این مومنته مال پمپ بنزینه، میتونیم از این بریزیم توی ماشین. بعد یارو داشت شب نگاه میکرد، گفتم یه دقیقه من اینو میبرم میارمش. الکی آب معدنی استفاده کردیم. آره میتونستم از این استفاده کنم. بریم که رادیاتور ماشین رو پرش کنیم. این آبم سرده. اوه میبینی
ای وای من چرا آره دیگه. اینجوری میشه؟ عجیبه چرا آب نداشت؟ ما اینو پر کردیم دیگه. این چرا اینجوری میشه؟ جوش میاد، آب سری جوش میاد. خیلی تو این گرمه. خدایی این پراید برامون داستانی شده ها. شاید چون که این فن کار نکرده اینجوری شده. بچه‌ها به خدا منم مکانیک نیستم، من یوتیوبرم. من اینو برم پس بدم، یارو میاد با یه چماق دنبالم. خب آقا ماشینو با اینکه آب رادیاتورش هم پر کردیم ولی هر کاری میکنم متاسفانه استارت نمیخوره. الان دوباره میخوام باتری کنم. این دستگاهمونم روشنه. فکر نکنم الان باتری کردیم دوباره بتونه روشن کنه ماشینو، چون که واشر زده. چی میگن؟ سیلندرش چسبیده و دیگه روشن نمیشه. نگاه کنید. آها الان قوی‌تر داره استارت میخوره. کمان. بیا بچه‌ها به زور دوباره خاموش شد. به زور روشن شد ولی آب ازش میزنه بیرون. آب رادیاتوره. دوباره آب رادیاتور مستقیم داره ازش میزنه بیرون. نه. اوکی روشنه. روشن شو. اوکی. یه ذره از این آب اگه بزنه بیرون بعدش اوکیه. امیدوارم خاموش نشه. ماشین خاموش نشه. نه خدا رو شکر روشنه. اوه چه دودی میکنه. اوکی نه اول خاموش کنیم اینم در بیاریم، مستقیم بذاریمش صندوق عقب و بعدش سریع باید بریم که حداقل یه ذره نزدیک بشیم، چون الان 80 کیلومتر دوریم. ماشین همچنان آمپرش پایینه. 70 کیلومتر باید رانندگی کنیم. 70 کیلومتر خیلیه. فکر نکنم برسیم. من فقط الان دوست دارم که برسیم. آره از ماشین داره دود میزنه. موتور ماشین کلا باید عوض شه. اینجوری فایده ای نداره. پراید من بهت ایمان میاد تو فقط 70 کیلومتر نمیخواد دووم بیاری. 50 کیلومتر دووم بیار. 50 کیلومتر کافیه. بیشتر از این نمیخوایم ازت. اون وقت 20 کیلومتر 25 کیلومتر میمونه. اونجا رو خودمون یه جوری میریم. با سرعت 50 کیلومتر دارم میرم. آمپر ما تقریبا داره میچسبه ولی هنوز نچسبیده. خدا رو شکر. خدایا شکرت بابت این پراید، بابت این برکت، بابت این زندگی. دهن من 4 کیلومتر اومدیم. وضعیت آمپر الان اینجوریه. دور موتور رو 2 نگه می‌دارم. دنده 4 دارم 60 تا میرم. که از این آروم‌تر نمیتونم برم. ماشین پایسری هم واقعا شرمنده‌شونه. یادم برای ماشینم 20 روزه. ماشین فکر کنم احساس میکنم موتورش باید عوض شه. بچه‌ها اینا دودای ماشین ها. اینه یه ذره که گاز میدم اصلا دودا میاد مثلا تو جلو. خیلی بد. الان اگه پلیس بگیرتمون که دهنمون سرویس ما رو بگیره. اینجا رو از جلو هم میزنه. از جلو هم میزنه. از همه جا این ماشین داره قشنگ یه دودی میاد. بوی بدی هم داره. بوی سوخته است. از کاپوت هم داره میزنه. اوه از دریچه کولر ولاگه. از آلمان تا سوئیسمون تبدیل به این شد که آیا پراید سالم برمیگرده خونه یا نه. آیا خود ما سالم برمیگردیم. آره اینم هست. یعنی سرجم فقط 100 کیلومتر از اونجا دور شدیم. فقط 100 کیلومتر. باشه از اتوبان یه ساعته میرسیم. از خیابونای برون شهری 1 ساعت و 26 دقیقه. به نظر اصلا اینجا بریم بهتره. چون بغل اتوبان اگه ماشین رو بذاریم دیگه روشن نشه واقعا جریمه خیلی سنگین هم میشه. ای خدا من دیگه غلط بکنم سوار این ماشین بشم. آقا به نظر شما ما یه 206 بخریم از این به بعد بیایم مثلا تمرکزمون روی 206 بذاریم. بچه‌ها 206 فرانسوی اصل اونم توی آلمان. همین الان نظرتون برام توی کامنت ها بنویسید. یا اینکه بچه‌ها لایک های این ویدیو رو به 10,000 تا برسونید. به 10,000 تا لایک که من یه 206 براتون بخرم آلبا لویی رنگ همین پراید. با اون 206 رو بازسازیش کنیم، ماین فنیش رو بگیریم و باهاش بریم مسافرت. اصلا پایه است. درسته؟ فکر نکن. اوکی بچه‌ها 1 ساعت و 23 دقیقه دیگه میرسیم. یعنی 71 کیلومتر. من میخوام تا دقیقه آخر سعی کنم که برسیم به سمت مقصد. آقا اینم از آمپر ماشین. ببین هنوزم نچسبیده. تکون نمیخوره. خدایا شکرت. مرسی که صدای ما رو میشنوید. ببین شاید قسمت نیست بریم. الان بار دومه که این اتفاقات داره میفته. شاید اینجوریه که اگه ما بریم مثلا یه اتفاقی میفته. شاید اصلا راهمون ندن. شاید بیافتیم تو دره خدای نکرده. من اینا رو همه رو از رو قسمت میبینم. ناامید نیستم، ناراحت نیستم. یا آقا شاید قسمت خاص خداست. میگه مهران نرو با این ماشین. خدا رو شکر که هوام گرم نیست. هوا یه ذره خنک. اگه گرمی بود که خیلی بد میشد. 68 کیلومتر مونده. 85 شده 68. خدایا مرسی. خدایا مرسی که این پراید داره ما رو تا دم نمایشگاه میرسونه. من خیلی دلم میخواست که واقعا با این ماشین میتونستیم بریم سوئیس ولی خب دیگه متاسفانه که نشد. مهران الان عصبی؟ ناراحتی؟ ماشین ناراحته. الان ناراحت نیستی؟ ناراحت که هستم چون که ما هدف داشتیم برسیم به هدف. 100% ناراحت هستم ولی از اون طرف هم مثلا اتفاقای
اتفاقای جذابی افتاد. مثلا من کلی ایدراج ماشین یاد گرفتم. بعد از اون طرف خب اوکی ما یا موتور ماشین رو تعمیر می‌کنیم یا اصلا یه موتور جدید می‌گیریم می‌ندازیم رو ماشین، یا موتور مزه می‌ندازیم. رسیدیم به 65 کیلومتر، 1 ساعت و 10 دقیقه دیگه برای که برسیم. آمپر ما الان اینجاست. دقیقاً لب مرز، هنوز نرفته رو اچ. البته ترافیک که نیست. اینجا با سرعت 40 میشه رفت. اگه اینجوری باشه عالیه، با 40 بتونیم بریم عالیه. یه فکر نکنم ماشین در اون صورت داغ کنه. وای ایول آمپرش اومد پایین. خدایا شکرت. صدامو رو شنید. تا الان این حد خوشحال نشده بودم که یک کوچولو آمپر ماشین بیاد پایین. فکر کردم چی شد که تو انقدر خوشحال نه آمپر اومد پایین. آقا این ترافیک عجب چیزی بود. آقا ترافیک کنید. تا 2 دقیقه پیش ناراحت بودم گفتم این ترافیک الان خوب نیست. ولی الان که دارم میبینم خوبه. آخ جون. ببین بچا ترمز که میزنم چجوری فرمون میلرزه. دنده رو بریم روی دنده 3 نبریم رو 2. کوچولو گاز و الان بریم رو 3. من اجازه ندارم زیاد گاز بدم موتور ماشین سرویس میشه. 59 کیلومتر دیگه مونده و رسیدیم به خیابونای مارپیچی. بچا همه این خیابونا مارپیچیه. شدم قشنگه ولی اصلا این قشنگی الان به چشمم نمیاد. الان من تنها چیزی که میخوام اینه که سریع برسیم. 58 کیلومتر. یس تارگت ما رو 50 بود ولی 58 هم عالیه. آقا با دنده 4 60 کیلومتر دارم میرم. آمپر هی داره بالا پایین میشه. یهو میاد میرسه به اچ، یهو میرم رو کلاش، بعد برمیگرده. بعد این ماشینای پشت سرم بدبختا بچا نگاه الان معلومه. فکر کنم 5 6 تا ماشین پشت سر منه. بعد اینا معمولا اینجا 70 80 90 میرن ولی من دارم 60 میرم. یکم دارن اذیت میشن دیگه. واقعا من شرمنده‌تون. آمپر بی پایین جان من بی پایین. آمپر چسبید. اومدیم توی جاده خیلی بد. آمپرمون هم زارت همین الان چسبیده. چقدر ماشین داره میاد. بابا اینجا دیگه شد اتوبان همت. واسه این زرده داره. جان من فقط داغ نکن ماشین. بچا 54 کیلومتر مونده. فکر کنم برسیم عزیزم. با این استراتژیک فکر کنم برسیم. خیلی هیجان دارم. باور کن انگار فرمول 1 سوار شدم مثلا تو پیستم. بعد پشت سرم مایک شوماخره. بعد اون میخواد از من سبقت بگیره من نباید بذارم. همین حسی دارم. خوردیم به ترافیک. البته نمیدونم بگم به یا نه. آمپر یه کوچولو داره میاد پایین. او ترافیک سنگینه. فکر کنم ترافیک سنگین برامون خوب نباشه. نه جان من بابا آلمان و ترافیکش دیگه. کاش سنگین نباشه ترافیک. آره سنگینه. موتور لعنتیش رو سرد نمیشه. اوکی ترافیکمون یه ذره کمتر شد. خدایا شکرت. الان با سیتا داریم میریم. ولی خب دیگه جوش نمیاد. خیلی عجیبه. فکر کنم آبی دیگه براش نمونده که بخواد جوش بیاد. خشک رادیاتور. واه جان. آمپرمون اومد پایین. من با دنده 4 دارم الان 40 تا میرم. اینو من به کی بگم؟ اصلا ماشین خودش میره. یه ذره من فقط گاز میدم. آمپرمون خیلی اومد پایین. اوکی 52 کیلومتر دیگه مونده. آمپرمون هی داره میاد پایین ولی ترافیکمون تمام شد. کاش تمام نمیشد. 60 تا داریم میریم. یعنی واقعا دمش گرم. چند کیلومتر اومدیم؟ فکر کنم 20 خورده اومدیم این سری. فقط نذار تو رو خدا این ماشین خیلی سر صدا میکنه. فقط خاموش نشه. اینجا هم ترافیکه. اینو بگه ماشین سر صدا میکنه. الان من هم باید کلاش بگیرم هم گاز. یعنی خاموش میشه. وای چقدر استرس دارم از دست این ماشین. به خدا رسیدیم یه روز بعد استراحتون از دست این استرس. خیلی استرس دارم. بو سوخته داره میاد. دوباره آمپر چسبونده. ترافیک هم شد. بابا با سرعت 40 تا اگه یه سر بریم کلا راحت میرسیم. اوه خاموش شد. عشق مراقب باش ماشین جلویی. روشن شد. جان من به من راه بدید. جان هر کی دوست داری بهم راه بده دیگه. اسکل گاو روانی. او استرس دارم. مرسی. تا 2 دقیقه پیش داشتم بهش فوش میدادم. اوکی ترافیک یه ذره راه افتاد. بیا پایین جان من بیا پایین. آمپر چسبیده. سرعتمون 30 با دنده 3. ببین با دنده 4 که 40 تا رفتم اونم جواب بودا. یه ذره سرپاینیه. رفتم رو کلاچ. 70 تا داریم میریم. دارم پشتو میبینم. حواست هستش. موتور خاموش کرد. آره موتور خاموشه. روشن شد. ایول دنده 4 بود. یه ذره رفتم رو کلاش خاموش کرد دیگه. کلی ماشینه ها. میدونم من چیکار کنم. ما الان 60 داریم میریم. ماشین توقف نکردیم که موتور احساس ما یه بار دیگه خاموش بشه دیگه روشن نمیشه. فقط امیدوارم که این اتفاق نیفته. آمپر رو ببینید دیگه از اچ هم رد کرد. 44 کیلومتر دیگه مونده. 5 کیلومتر دیگه از این خیابون میایم بیرون. ما داریم 70 میریم. اینجا سرعت آزادش 100. یه پمپ بنزین هم اینجاست. نگه دارین ذره آب و اینا توش بریزین. خیلی ماشین بد داغ کرده و این بوها خیلی عجیبه. فقط خاموش نشد. نمیدونم جر سخی زنگ میزنم بیاد. فقط بذار من برسم به این پمپ بنزین. پمپ بنزین دقیقاً دور این میدون سمت چپ
من خاموش کردم ماشینو. 41 کیلومتر. ببین با چه بدبختی ما به اینجا رسیدیم. خداییش من نه اسکلم نه دیوونه‌ام. البته خب دیوونه بودن خب یه ذره اونو قبول دارم، خداییش چرا حرف ناحق بزنیم، ولی داریم این همه تلاش میکنم، هم خودم هم اصل بدبخت، واسه اینکه بتونیم برای شما کانتنت بگیریم. خداییش خودتون ببینید. من اسکل میتونستم سوار تسلا بشم، چه میدونم میتونستم سوار یه بنز بشم، سوار بی ام بشم، برم سوئیس، بهترین هتل، اصلا نه مشکل مالیش هست نه مشکل دیگه هست. تازه اصلا من بخوام با تسلا برم ارزونتر بام در بیاد تا بخوام با این لگن برم. راحت میرید برق میزنی، چه میدونم یه بار بخوای برقشو پر کنی باید 20 یورو در میاد. این یه باکش 50 یوروه، 60 یوروه. ولی داریم همه تلاش میکنیم که یه کانتنت خوب بسازیم. تنها چیزی که از شما میخوام اینه که فقط و فقط حمایت کنید. یعنی همین الان اگه کانال من دنبال نکردید دنبال کنید کانالو. یه ذره انرژی بدید بهمون، نگید که دیوونه چرا این کارو میکنین چرا اون کارو میکنین. چالش دیگه نشون میدیم که با این لگن، با این پرایدی که الان تو ایران پر ازش، اگه با این بی ام تو اروپا بخوای مثلا با این ماشین بری سوئیس چه اتفاقی میفته. ببین کرمندش، ببین کرمند تیم بغل زده بود بیرون ها. خسته شدیم. ماشین خیلی صدای بدی میده و چند بار به خاطر آمپر ماشین توی اتوبان وایسادیم. اصلا واقعا دیگه خسته شده. آره کافیه چیزی برات بیارم؟ نه هیچی؟ مطمئنی؟ بیا آشغالا رو بده بنازم بره. تو پرایدمون تمیز باشه، حیفه. من روی ماشین خیلی حساسم. اصلا عصبانیه. تو هم دود کن تا جونت در بیاد. تو باید ما رو برسونی به مقصد. کلا عوضت میکنم. قصه نخور. تو ما رو برسون، من کلا این موتور رو عوض میکنم. آپدیت جدید. این بغل یه پمپ بنزینه. بعد من رفتم اینو خریدم 10 یورو مخصوص آب رادیاتوره. من در اینم باز کردم. بازم خالی هیچی توش نیست. الان نکته اینه که اگه من رادیاتور ماشین رو پر کنم ماشین خیلی دود میکنه. خب واسه من یه ذره آب رادیاتور توش بریزم در حد فقط یه ذره بیاد. یا همین الان اصلا جوش اومد. نمیشه، بعد صبر کنیم. آره اصلا نمیشه. همش بخار شد. اصلا هیچ امیدی به این ماشین نیست. واه چه بوی بدی هم داره. بعد صبر کنیم یه ذره ماشین سرد بشه. بعدش سعی میکنم تقریبا رادیاتورش 2.5 لیتر جا داره ولی 1 لیتر آب رادیاتور توش بریزم که پرم نشه که بخواد همش دود بشه. یه فکر کنم این سری چون که آب رادیاتور توشه یه ذره دیرتر گرم کنه. الانم آب معمولی آوردم یه ذره که بریزم روی رادیاتور ماشین. ببینید یه ذره گرم بشه ماشین. واه انگار اصلا داری سیب زمینی کباب می‌کنی. یه ذره داخلش هم بریزیم. واه خیلی داغه. رو موتور هم یه ذره بریزیم. یا آب جوش اومد. اوه خداییش نگاه کنید بچه آب جوش میاد. املت میشه درست کرد رو این موتور. آقا یه ذره دیگه ما اینجا بریزیم. خدا کنه بعدش ماشین روشن شه. نه همش برای موتور ماشین ضرره. واسه همینه که واشر سوزونده دیگه. این همه گرما که رادیاتور ماشین خودش یه ذره سردتر شد. خدا رو شکر که حالا ما نزدیک یه پمپ بنزین هم هستیم و اینجا آب هست. امیدوارم که شمعای ماشین هنوز خشک باشن. یه ذره دیگه ما تو این آب بریزیم، یعنی آب رادیاتور مخصوص بریزیم. یا کنید این سری دیگه زیاد جوش نمیاد. دیگه خداییش سرد شد. آب که از بیرون ریختیم خداییش سرد شد. یعنی داستانی داریم برای خودمون. من همیشه اینجوریم که تو همه ویدیوهام خداییش داستان دارم. آقا ما بریم یه 15 دقیقه 20 دقیقه نیم ساعتی استراحت کنیم تا ماشین سرد شه. ماشین من کافی به نظر من سرد شد. بعد اگه سرد هم بشه میترسم تو موتورش همه چیز بچسبه، چه میدونم. اوکی یا خدافظ جان. هر کی دوست داری الان استارت بخور. 41 کیلومتر دیگه مونده. بعد امیدوارم که استارت بخوره. خب دیگه استارت بخور. یه ذره دیگه. عالی. بریم برای ادامه مسیرمون. صدای چیه؟ نه دوباره خاموش شد. کمان پشت سر ماشینه. آره بابا برو دیگه ماشین. اوکی رفت. یه صدای فیسه میده. فقط 40 کیلومتره. همه چیز عادیه. یه صدای خیلی عجیبی میده. اینجوریه. نمیدونم داستانش چیه و هیچ ارور دیگه موتورش نشون نمیده. فقط خاموش نشه. یه ثانیه وایسا. وای چه بد رانندگی کردم. خداییش چه بد رانندگی کردم. نمیتونم آروم رانندگی کنم. صدا زیادتر شد. یه صدای عجیبی میاد. صدا فیس اینجوری زیاده کم میشه. ولی موتور هنوز جوش نیورده. فقط 40 کیلومتر. جان من فقط منو برسون. جرثقیل الان نمیاد. آخر هفته است. روز تعطیلیه. جرثقیل اگه بیاد 2-3 ساعت معطلیم. بعد 2-3 ساعت تا بخوام برسیم نمایشگاه امید اصلا اونجا بس است. من اصلا ماشین رو نمایشگاه امید نمیبرم. میارن یه تعمیرگاه دیگه پیش آلمانیا هم که اصلا بلد نیستن که بخوان پراید تعمیر کنن. وای داره دود میکنه. به محضی که وای میستم ماشین خیلی بد دود میکنه. آمپر همچنان بالاست، مثل سری قبل پایین نمیاد. ولی 35 کیلومتر مونده. از پسش برمیاد. خدا رو شکر رسیدیم به یه خیابونی که 2 لاین است. یعنی دیگه حالا اگه کسی دوست داشت از ما سبقت بگیره راحت یه لاین برای سبقت داره. این خیلی خوبه. خدایا شکر. اینجوری راحت میتونیم بریم. آمپر ما همچنان بالاست ولی رو حالت جوش نرفته، رو حالت اچ نرفته. من سرعتمو باید پایین‌تر هم بیارم به نظرم. 30 کیلومتر دیگه مونده. تقریبا 40 دقیقه رانندگی. بچه‌ها
پلیس جلومونه. من الان یه ماشین رو نگه داشتم، خدا رو شکر که الان ماشین من خیلی دود نمیکنه. الان همه چی اوکیه، موتورش خوب کار میکنه، خاموش نمیشه، دود نمیکنه. به نازم به محضی که پلیس رو دید انگار مثلا نازم اومده تو کلاس، با ادب شد. ببین بیا همین الان جوشو برد. پلیسا یه ذره ازشون دور شدیم، جوشو برد. ای پراید دهن سرویس. آقا 26 کیلومتر دیگه مونده. من الان خیلی انرژیم رفته بالا، خیلی معتقدم که میرسیم، بیش از حد معتقدم که میرسیم. ما الان اومدیم روی نقشه اپل و 19 کیلومتر دیگه نوشته 14 دقیقه، ولی با این سرعتی که ما داریم میریم 14 دقیقه نیست. یه تیکه از مسیر رو ما از اتوبان میریم، اینجوری بهتره، چون که از اتوبان اگه نریم امکانش هست که نرسیم، چون که خیلی دیرتر میرسیم. از 50 تا چه میدونم چراغ قرمز اینا بعد بگذریم، نمیشه. یعنی واقعا نمیتونم یه برم پشت چراغ قرمز ماشین دود کنه، نمیشه. یه تیکه رو مجبور از اتوبان بریم. بچا اینم از آمپر ماشین چسبیده، حتی داره میره جلوتر. بازم ماشین گرم که داره ما رو واقعا دمش گرم. 11 کیلومتر دیگه تازه از اتوبان هم میایم بیرون. 11 کیلومتر چیزی نیست. 17 کیلومتر دیگه میرسیم به مقصد. مطمئنم که میرسیم. 58 کیلومتر دیگه مونده، ولی ماشین داره دود میکنه. بکنید بچا دودش از اینجا داخل هم داره میاد. آی خدا بابا، آمپرم چسبونده، خیلی هم بد چسبونده. فقط 5 کیلومتر. جان من دیگه 5 کیلومتر چوسی نده دیگه. جان من اینم تحمل کن. خدا اسطوره میشی پرای. ببینید چه بد داره دود میکنه. خدایا 5 کیلومتر چیزی نیست. معمولا تو 4 دقیقه میرسی. پرای تو میتونی. ببین فقط الان از این میترسم که یه سری تحقیق چیزی بیاد، یه اتفاقی بیفته، ماشین همینجا دیگه وایسه. 3.5 کیلومتر بزن خدش. دمت گرم. همسر پایه به اصل میگه. 1 و 2 کیلومتر دیگه بعد بریم سمت راست. 3 کیلومتر دیگه میرسیم به مقصد. و 2 کیلومتر دیگه. دمت گرم. وای چه صدای بدی داره میده. خیلی صدا تراکتور. رسیدیم به چهارم. بچه آمپر چسبونده بجه، ولی آب نداره که بخواد دود کنه. اوکی چراغ سبز شد. چه بویی میاد. نه تموم شد. ماشین تموم شد. خدا رو شکر تو اتوبان نیستیم. اوکی بعد هول بدم. اینو بگیر. ریدم تو این شانس زندگی. 1 کیلومتر مونده بود. به خدا 1 کیلومتر. چرا 3 دقیقه؟ آره. مردم دارن بهمون میخندن. بچه‌ها که وای خانوما رو تو ماشین. بذار بیام دنده 2. وای برو. وای فقط بعد برم. همین جلو میرسیم. بچه هول دادم، رفتم رو دنده 2، بعد کلاچو ول کردم، استارت زدم، ماشین روشن شد. خدا را شکر همین جلو میرسیم. خدا شکر. این چراغ نباید قرمز بشه. این چراغ قرمز شد یعنی باخت ما. قرمز نشد. خدا رو شکر نشد. آقا ماشین نمیاد. ماشینم نمیاد. اینجا مجبور نیستیم وایسیم و اینجا رو میریم راست. وای حالا دود کن تا جونت درا. دیگه رسیدیم. دود کن تا جونت درا. نگو گناه داره. تا اینجا همراهیت کرد. آدم نامرد باشه. خدایش دمش گرم. همینجا رو ما میریم راست. داره دود میزنه. از همه جاش داره دود میاد بیرون. اینجا رو میریم راست. ماشینم نمیاد. وای تمام. الان خاموشش میکنیم و یس دادی زدم. خدا شکر که کمرم درد گرفت. بچا ماشین رو صحیح و البته صحیح سالم کردم. موتورش داغون شد، ولی ماشین رو بالاخره رسوندیم به نمایشگاه امید، جایی که ماشین خودم هم همینجاست. الان فقط بریم ماشین خودمو بردارم، راحت بشی، نفس راحت بکش. بزن قدش. ایمان داری حالا بهم دستت هم درد نکنه. ماشین دستت درد نکنه. واقعا خسته نباشی بچا. واقعا این ماشین رو بعد گرفت. نگاه کنید. بعد بوسیدش، دستش درد نکنه. قرار بود با این پراید ما از آلمان بریم سوئیس. مسافرت که نتونستیم باش بریم هیچ. با این اتفاقا هم که افتاد همه چیز دهنمون زهر مار شد. ولی بازم مرسی که تا اینجا ویدیو همراه ما بودید. حتما برام توی کامنت ها بگید که با این پراید چیکار کنیم. به نظرتون یه موتور جدید براش بذاریم یا اینکه ببریمش داخل تعمیرگاه و تعمیرش کنیم. از پراید به لامبورگینی اوروس. راستی اگه اوستاکاری و توی آلمان نزدیک شهر منهایم زندگی می‌کنی و دوست داری که این پراید رو با هم دوباره تعمیرش کنیم، به این آیدی تلگرام پیام بده.